برنامه ریت آیدنتیفیکیشن است و بازم براتون میگم خداوند رو صریح در قرآن میگه که کسی که یک انسان نجات میده و من احیا، کسی که یک انسان نجات میده یا وسیله نجاتش میشه مثل که تمام جامعه بشری انسان ها را نجات میده. نجات دهنده خداوند است، ما وسیله است. خداوند انسان اشرف مخلوقات میآفرینه، خلیفه خود در زمین مقرر میکنه و بالاخره اینمی خالق ما را من حیث بسلان نجات دهنده یا ناجی از او وسیله میسازه برای احوال داره. به این خاطر اونمو آیت شریف شما در نظر داشته باشید و با اون انگیزه این درس بگیرید. میل پیش ازی که درس در شکل انتراکتیو است. این درس امروز انتراکتیو است، زیاد دیسکریپشن نیست. دیسکریپشن ما براتون خود دادم تاجش، اما زیاد انتراکتیو است. انتراکتیو به این معنی که شما مجبور هستین که شما هم اشتراک داشته باشین در برنامه. میل پیش ازی که بریم سر گپای دیگه شما میفهمین. ما اول معلومات براتون میدم. حل یک از اعضای بدن ما شماست. خب پمپ مرکزی بدن است، عضو حیاتی ترین عضو. به خاطر که انساج بدن ما انساج زنده است، یا برای بقای خود به این ضرورت داره تا مواد مورد ضرورت متابولیسمشان برشان برسه، اکسیژن با دیگه مواد، با انرژی و با ویتامین‌ها و با کاتالیستا و همه چیز. این توسط قلب رسانده میشه و در این زمان این بدن ما من حیث داشتی است که مواد اضافی و سوختگی تولید میکنه و حس متریال آف متابولیسم این تولید میکنه و این باید از بدن دوباره دریناژ شود، کشیده شود. در غیر از او شاید محل زندگی چیزی جور شود، نفس کشیده نشه، کثافات خود شود. قلب چی وظیفه داره؟ خون و مواد غذایی را برسانه، مواد ناشی از متابولیسم، مواد اضافی، مواد توکسیک، مواد مضر دوباره بگیره بیاره از طریق گرده‌ها و شش و از طریق جلد را چی کنه؟ زمینه اتراش مسائل است. این وظیفه قلب است. بنابراین خداوند برای این وضع یک استثنای خاص قائل شده. و استثنایی است که درست است که تمام محور زندگی ما شما توسط سیستم نیورو هورمونال کنترل میشه. سیستم عصبی، سیستم هورمونال، یعنی محور زندگی ما شما رو کنترل میکنه. اما قلب هم جزئی است. اینطور نیست که قلب یک عضو پخبلسر و یاغی است. اونطور نیست. قلب هم جزئی است. اما تفاوت چی است؟ که قلب ما شما خداوند برای یک استثنا قائل شده. گفته این تام تحت اثر سیستم عصبی نمیاره. ببینید حکمت است. هر جایی که خداوند خلقت کرده، خلقت حکمت آدم میبینه. وقتی که شما سعی میکنید خب اگر این تحت کنترل مستقیم دماغ می بود و اصلا نیمه مستقل نمی بود، وقتی که ما خواب میکنیم قلب ما خواب میکنه. حالا میخوابیم قلب ما بیدار است. منطقش چیست؟ به خاطر اینکه سیستم اتوماتیسم داره. خود سیستم برقی در داخل خود داره. در حالی که تمام اعضای بدن ما از دماغ کنترل میشه. برق از انگشت من از دماغ میاد. از اونجا که پولارایز میشه. اما قلب خودش اتوماتیسم داره. اینا در حالت نرمال این اتوماتیسم داره، قسمی که یک دستگاه برق به نام SA نود یا سینو اکل نود در قسمت قلب، در قسمت بالاترین قلب هیچ چیز ببینید در قسمت تصادفی نیست. همه چیز به یک حکمت خلق شده و شما حکمت های خداوند در اینجا میبینید. چه است؟ سیکل در اینجا سینو اکل نود این یک جنکشن برق خدمت زیاد دیتیل نمیره. ما تا در سی جی و در الکتروفیزیک رفتم میفهم روزا با دیره بخورم. اما فقط ما میخوایم یک ریویو براتون بکنم. این یک از اینجا سیالات تولید میشه یا برق تولید میشه. این میاد توسط سه تا نود و یک ساختمان دیگه به نام EV نود. ما این ساده تر مثال میتونم براتون که برق که شما فعلا هستین متاسفانه برق خودمان است از تاجیکستان میاد. این تاجیکستان است اون فابریک برق اینجا تولید میشه. توسط کیبل‌های برق میاد و چیز دیگه به نام ساب استیشن. در ساب استیشن برقی را که با ولتاژ بسیار بلند میاد این پروسس میشه و قابل استفاده در خانه‌های ما میشه. EV نود هم وظیفه‌ش همونطور است. نورمالی قلب ما 4 جوف داره، 2 اتریوم 2 ونتریکل. 2 اتریوم 2 ونتریکل. این دو تا با هم قسمی حرکت بکنن که از کار یکدیگه خود استفاده موثر باید داشته باشن. اگر وزینات و بطینات همزمان حرکت میکنن هیچ وقت بطینات و ونتریکل‌ها نمیتونست از کار از اینا استفاده موثر داشته باشن. بنابراین خداوند این قسم است که یک فیلتر مانده برقی که جمع به اندازه 100 تا 200 میلی سکند ایره به اصطلاح توقف میده که با اون اتریوم تخلص کنه، خون خود به داخل ونتریکل‌ها پرته، باز ونتریکل‌ها تخلص کنه. یعنی تخلص بطینات همیشه به اندازه 100 میلی سکند بدتر از چی است؟ از وزنات است. اگر شما دو سایت رو به این شکل در نظر بگیرید اتریوم
ونتیکل اتریوم برق از جمعه از بالا و پایین میاد. خب حالا ببینیم اس نود برق تولید میکنه، میاد در این نود معطل میشه 100 میلی سکند که اتریوم تخلص کنه، بطینات پر کنه، بعد بطینات تخلص کنه، طرف راست به پولمری، طرف چپ به کجا بزنه؟ به آورتا. فهم کنه. اینمی حالته ما شما میگیم که در حقیقت قلب یک نظم داره که در اصطلاح انگلیسیش بنا به چی یاد میکنیم؟ ریتم یاد میکنیم. اصطلاحی به اصطلاح امو کردکیش امو تو یک چیزی هست. اما اگر بخوایم پروفشنال مناسب یک دکتر مناسب یک کاربر مسلکی این فرا بگیریم، قسمی باید باشه که میگیم what's the rate. همیشه تاکید ما در فاکولتی تیوی در فاکولتی تیوی مناسب استاد می بوده. قبل از اینکه ما بگیم که هارت فیلر چیست، عدم کفایت قلبی است. بین اول کفایت قلب شاگرد ما یاد میگیره. قلب با کفایت چیست؟ که باز قلب به کفایت رو برش تعریف کنیم. اما ما هیچ وقت از قلب با کفایت نگفتیم. همیشه تاکید ما بوده که عدم کفایت وارد سندروم کلینیکی چطور 4 تا کلمه رو با توتیوار یاد بگیریم، شاگرد ما توتیوار یاد بگیره. این بوده که ما مشکل داشتیم با سیستمای خود. خب حالا میگم که پیش که ما بریم در اریتمیا و دیسریتمیا، نه واسرزی تمام رو در ویزیتای ما جربه است بوده. دیسریتمیا ترم صحیح، اریتمیا ترم صحیح. اما هیچ وقت نگفتن که آیا ترینیک پشت ما استاد است. میفهمم که ریتم نرمال چیست. نرمال ریتم چیست؟ اول باید رو بفهمم. وقتی که رو فهمیدیم خوبی چیه؟ خب هر چی که از می پای خود کشید او است دیسریتمی، او است اریتمی. ساده شمی است. درست است؟ حالا میگم خب what's rhythm or what's the rhythm؟ یا ریتم چیست؟ نظم چیست؟ نظم قلب. نظم مثل فهمیست که شما هر کس جای خود بشینه. تلفن آف باشه، متوجه دست باشه. وقتی پای دیگه شرایط اکسلام داره اینه که مراد کنید یه نظم. اگر مراد نکردین میشین بی نظم فرا است. با این ترتیب در این جهت. حالا میگیم ریتم چیست؟ سکونیم برزی تعریفش کی برام میگه؟ به طریق که گفتم که ریتم عبارت از تولید سیاله در یک جای مشخص که اسمنود فرق است در اونجا تولید کنند شود و انتقالش از یک مسیر مشخص است که از طریق همینجا باشه نمیشه تشبیه باشه. سیاله در جای خود تولید شد. خداوند دیره برای ساخته که اینه میره میخواد پیش ازی تا کسی بگه خود ختم کنه یک چیز دیگه براتون بگم. ببینید مثل یک جامعه مثل همین صنف هر کدومتون میتونن استاد باشه. در جامعه استاد چه دست بدید؟ خب تصادف ما شما کمک تجربه زیادتر دارم آمدم دیگه استاد شد. اما هر کدوم شما میتونن با ویژن من مثلا دید ما برای برنامه درسی من میتونست که هر کدومتون یک استاد فردای برنامه سیلس باشه. و با ما ویژن دست بخونید. با ویژن دست نخونید کلا با میتونید زیر چکسن پاس خاط کردم سرتیفیکیت خواهید. با کامیابی دست نخونید. با استاد شدن بلکه چرا بودن دست بخونید. و شما با ویژنتون میرسید. حالا میگم هدف چی است؟ تمام نقاطی که در قلب است این میتونه پیسمیکر باشه. پیسمیکر چی میگن؟ فرمانده برج برق، تولید کننده برق. اما خداوند یک استثنای خاص به اس نود داره. بالاترین ظرفیت تولید و انتقال سیاله به اس نود داره. بنابراین اگر این داره تا دی فعالیت کنه مجال برای پیدا نمیشه. اگر این بتونه سیاله تولید کنه مجال به قسمت‌های پایین پیدا نمیشه. از این بالا که اس نود است تا قسمت‌های آخری که پرکنج است هر کدومش میتونه سیاله تولید کنه. اما با اندازهای مختلف. مثال اس نود میتونه در 1 دقیقه به صورتی که سیستم عصبی را قطع کنیم انترینسیک هارت ریت میگیم دماغ وساطت نکنه سیستم نیورو هورمونال وساطت نکنه سیاله از 60 تا 80 تا 60 مرتبه اس نود در 1 دقیقه میتونه دیسچارج بده یا سیاله تولید کنه. این ایونو تنبلترین استرسیج بسته میکنیم. قسمت پایین اینجا رو به نام جنکشن یاد میکنیم. قسمت جنکشن میتونه در حدود 40 تا 60 مرتبه در 1 دقیقه سیاله تولید کنه. ببینید این 80 تا 60 تا 40 با این ترتیب هر قدر که پایین میاد بالاخره قسمت پرکنج آخرین قسمتی که بالای برق میرسه به داخل خود مایوکارد میره یا میکنه 20 مرتبه در 1 دقیقه سیاله تولید کنه. اما شما خودتون تصور بکنید زمانی که 80 مرتبه سرشون فایر کنه و دیسچارج روان کنه مجال نمیده که کلی خود بالا کنه. اما اگه این استاد شد و شما میبینید یک ریتم میخونیم به نام اگونال ریتم که این قسمت‌های آخرم برق تولید میکنن و استراگل میکنن میخواین که کار بکنن. حالا ما توقع ما چی است خیلی؟ میگم ساله از اونجا که گفته شده برای شروع شد کجا است؟ اس نود. برام دکتر صاحب میگه خیلی ریتم چیست؟ 3 پوینت داره.
3 پوینت ساده. Origin of impulse from SI node. سیاله از SI node تولید شده. متوجه هستید؟ اگر جنکشن شروع شد این میشه اریتمی. Origin of rhythm from SI node. خب سیاله باید شروع شده از SI node منشأ. دیگه؟ از SI node باید شروع شده و مسیرهای مشخصی که درش تعیین شده از اون مسیرها میگذره. propagation of سعی کنین از این شروع شد، درست است. از راه امون کیبلایی که ما برش کشیدیم از اون را بیاره، از این را بیاره، از راه اضافی نره. اول که سیستم برش جور شده که نمیتونه از راه اضافی بره، اما پاسبلی که از راه اضافی رفت بازم اریتمی است. سیاله از جای مشخص از راه یا مسیر مشخص انتقال کنه، ما اینو میگیم ریتم و زمان مشخص بر اندازه مشخص. specific range. در رنج مشخص چی معنی میکنه؟ بین 60 تا 100. اگر همین سیاله از سنود منشأ گرفت، از راه مشخص رفت و بین 60 تا 80 مرتبه در یک دقیقه بود، 60 تا 100 مرتبه، اینو ما میگیم که ریتم. خب اگر از اینجا منشأ نگرفت، از اینجا منشأ گرفت، میشه اریتمی. اگر از اینجا منشأ گرفت، از راه نادرست رفت، میشه اریتمی. اگر از اینجا منشأ گرفت، از این راه مشخص آمد اما 160 بود، چون رنج که برش تعیین کرده بود این رو تجاوز کرده، میشه اریتمی. برای اگه چه بدی بکنیم میگیم ریتم چیز سیاله یا امپالس از جای مشخص که SI node است، از مسیر مشخص که سیستم انتقالی است، سیستم انتقالی internodal pathways، EV node، بعد از او بندل هیس، right bundle branch، پورکنج، left bundle branch، posterior fascicle، anterior fascicle. با این ترتیب اگر انتقال کرد باز ما شما میگیم که سیاله چیز ریتم نورمال است. خب این بود تعریف ریتم. حالا نمیگم که ریتم چیست، حرکات ریوال خود میگیم چیست. هر وقت که نمیشه موضوع از این تخطی شد نامش میشه دیسریتمی یا اریتمی. برای وضاحت بیشتر برای اینکه شما چطور اینا وقف بدن با ECG بسیار خوب است که ما شیماتیک رو بخوام. همین گراف قلب، گراف برقی قلب یک سند جند و پری نیست. برای ما مدرک شده. کل میگه سعی میکنه چی خود بودیم موجود چه قسم ممکن داده است که چی وقت میشه راست همین صحیح میشه، هر وقت میشه راست شد چی وقت قلب بسیار خوب میگه، هر وقت میشه راست شد قلب خوب میگه. خب حالا میبینیم داده است. ما در حقیقت هدف ما از چی بوده؟ ما میخوایم ببینیم یک ساختمانی که داخل بدن ما میپره و تمام زندگی روی استاد است و محور زندگی ما را تشکیل میده. یعنی این ساختمان توسط برق کار میکنه. ببینید اونو ایسی که در وجود چالان است. شما اتاقتان گرم ساخته. اون چی رقم انرژی؟ شما در فیزیک در مکتب قانون بقای انرژی را خواندید. قانون بقای انرژی است که انرژی از یک شکل به شکل دیگر تغییر میکنه اما از بین نمیره. انرژی برقی، انرژی مکانیکی که در بند برق است. توربینا را حرکت میده، الکترون حرکت میده در کیبلای برق در ایسی ما میرسه. در ایسی که آمد انرژی چی است؟ انرژی برقی. سه تغییر شکل داره. این انرژی برقی پرای خود ایسی را ایار کندیشن در حرکت میره. شمال یا باد یا هوای گرمی را که ما حس میکنیم یا هوای سرد را حس میکنیم، این انرژی چیز میکنه کی است دیگه؟ چون پرا را برکت داره. حالا ببینید انرژی از بین نرفته، تغییر شکل داره. این کار در قلب میشه. در قلب برق تولید میشه، میگیم این الکتریکال اکتیویتی یا فعالیت چی؟ برقی. این زمانی که این ساختمان پماند خداوند جور کردن، اول این برق میکنه، انرژی برقی میه الا فاکتور موازین با هم وصل میکنه، تقلص الا میکنه استرخاء، تقلص سیستول دیاستول. بنان ما دو نوع ایونتس داریم دیگه. یکی electrical events یا حوادث برقی و دوم mechanical events یا حوادث مکانیکی. ببینید این حوادث الکتریکی توسط چی ایجاد میشه؟ توسط تغییرات بیوشیمیکی که در سطح جدار مجرات ماست. زاده ساختمان مشخص جدار حجروی و توزیع مشخص آیونا سدیم پتاسیم در دو طرف حجرات ما. شما اگه خانه رو بگیرید مساج بتین یا کی پشمیره مساج بتین برق ساکن
صحیح تا جاتون میچسبه مولیتان کشف میکنه. برق ساکن است. به این ترتیب او از چارجا وجود دارد. تمام آینا تمام چیزی که شما در جهان مادی می‌بینید از آینا ساخته شده، از مولکول‌ها ساخته شده. اینا تغییرات چارجی دارند. خب حالا در قلب ما چه است؟ در قلب حوادث بایوکیمیکال او چی است؟ همین که سودیم در خارج وجود دارد باشه پتاسیم رو پیش بس نمی‌کنیم، بس حلال است. این سبب میشه که برق ایجاد شود. این برق کاملا میگیم الکتریکال افکت یا حوادث برقی. حوادث برقی میایه که حوادث برقی در اصطلاحش دو اصطلاح داریم به نام دیپولارایزیشن و دیپولارایزیشن. پولارایزیشن هم میفهمن قطبی بودن. خارج وجود چی داخل وجود چی. خب زمانی که برق آمد در قلب، در این تصویر اول ببینید، در این تصویر دیگر اینجا برق از سینود تولید شد، این قسمت‌ها زرد شد. این شد دیپولارایز و نتیجه شماره یک ببینید چی تولید شد. در ECG موجی پی تولید شد. چی تولید شد؟ موجی پی. موجی پی در ECG نشان دهنده فعال شدن عضینات است. با اون خاطر هر وقت شما کسی از گراف برات میگه به ما بگو که عضین فعال شده یا نه، شما سعی میکنید که موجی پی بود میگید بله عضینات فعال شد. اگر موجی پی نبود میگید نه خیر عضینات فعال نشد. ما چی میکنیم؟ ساختمان را که در داخل سینه ما برق تولید میکنه. این برق چون انساج بدن ما ساختمان‌های انتقالی برق هستند یا کاندکتانس هستند، برق انتقال میکنن. اینمی حوادثی که داخل قلب صورت میگیره دیپولارایز و دیپولارایز میشه، چارج مثبت میشه منفی میشه. وسط بدن ما انسان‌ها عقل داشتن، یک ماشین به نام گالوانومتر جور کردن، ماشین ECG جور کردن و ولتمتر از طریق و بالاخره می حوادث ثبت میکنن برتانی تا چیزی رسم میشه. این موضوع بود کانسپت رو بفهم. خب حالا می قلب چی شد؟ دیپولارایز شد. این حادثه چی است؟ حادثه برقی است. الکتریکال ایونتس است. این که دیپولارایز شد ببینید اینجا ساختمان قلب شد، این نرمال اینجا کج کول شد. تخلص کرد. وقتی جمع شد حرکت مکانیکی رو شما دیدید میگیم که مکانیکال ایونتس. که مکانیکال ایونتس در قلب چیست؟ سیستول یا سیستولی و دیاستولی. تخلص استرخاء، تخلص استرخاء. جمع آزاد پس بردن. تخلص استرخاء. این دیپولارایزیشن ما نمیبینیم. ما نتیجه کار دیپولارایزیشن میبینیم. ما برقی که در ایسی آمدن نمیبینیم. نتیجه کارش هم میبینیم که اتاق گرم است و یک صدا میاد. مکانیکال ایونتس برای ما سنس است یا قابل دید است یا قابل چی است؟ برداشت است. خب در شیماتیک شما 1 2 3 4 5 6 ECG یا عمل رای قلب آواز کنیم چی میبینیم؟ دیگه اسینوت فعال شده برق آمده. دوم دیگه وقتی که برق آمد حالا اکتین مازین با هم تکالس یک جای میشه عضینات تخلص میکنه. اما بطینات سکن خلاص بطینات ما شما هنوز تخلص نکرده. بعد از شماره پیل در حقیقت برابری میکنه با قسمت فاصله بین پی و کیو آر است. یعنی پی آر انتروال و سگمنت پی آر سگمنت. این شماره 2 این قسمت است. برق آمده در ایوینوت استاد است. تیر نشده هنوز. کمک از ایوینوت تیر شده در قسمت هنوز به خود بطینات نرسیده. شماره 3 برق به بطینات میرسه. مجرد که از این فیلتر ایوینوت تیر شد در کمتر از 40 میلی سکند به 4 طرف بطین برق میرسه. سرعت انتقال در سیستم انتقالی فی سکند است. بسیار تیز است. و حکمت شما نیست که قلب همزمان حرکت کنه. اگر قلب باز بخیر کسایی که لباسای کاردیولوژی بودن و اوقات بودن که تمام اگر قلب تخلص کنه همزمان تخلص کنه بازم مسئله کارش چی خواهد بود؟ کم میباشه یا بی نتیجه میشه. بنابراین با سرعت برق کسایی که دیدیم شکل ذره در تمام جدارهای قلب میرسه. اینو میگیم که چه کنید؟ Atrial depolarization completed contraction start. contraction دیگه start میشه. دیگه vertical depolarize میشه. گفتم در اول عضین باز بطین. برق در کجا میرسه؟ در بطینات میرسه. ببینید در بطینات که رسید بطینات دیپولارایز میشه. بعد از اون بطینات تخلص میکنه. شماره 4 اینی کیوارستان مصادف است با دیپولارایزیشن بطینات. اگر یک کسی براتون ادراک بده که بگو که بطینات این مریض فعالیت میکنه یا نمیکنه. اگر ما موجی پی داشتیم و کیوارس نداشتیم میگم نه خیلی مریض بطیناتش فعال نیست، مریض در سیستول است. بطینات فعالیت داره، بطینات فعالیت
نداره. اما اگه کیوردش چی است؟ کیوردش نشان دهنده فعالیت پروتئین است. بعد از اون شماره 4 رو ببینید که دیگه پروتئینات تخلص میکنه. این الکتریکال ایونتس، این مکانیکال ایونتس. مصادف با چی است؟ بعد از ختم کیورد تا شروع موجی تی و بالاخره زمانی که این حرکت سبز شروع میشه، یعنی پروتئینات دوباره ریپولارایز میشه. حل باید تخلص کنه، استرخاء کنه، تخلص کنه، استرخاء کنه و به این شکل ادامه بده. نه هیچ استادم نشد. و در شماره 5 ببینیم که این موجی تی میگه بشه که ریپولارایزیشن، یعنی برگشت پروتئینات به حالت اول و آماده شدن و می شروع ادامه سایکل به شکل دوامدار است. و بالاخره شماره 6 این مرحله ریپولارایزیشن کامپلیت میشه و رستینگ ممبران پتانسیل در صحنه حاکم میشه که به این ترتیب شما از شروع موجی پی اینی در از اینیجا تا اینیجا میگیم اتریال ایونتس، حوادث اوزینی، از اینیجا تا ختم موجی تی رو میگیم ویدیکولر ایونتس یا حوادث پروتئینی که مربوط به پروتئینات است که فعال شد پس غیر فعال شد، فعال شد پس غیر فعال شد و ریپولارایزیشن پروتئینات دیگه برد یا دفن میشه در داخل چی؟ ویدیکولا دفن میشه. و چرا او ولتاژ بسیار خرد داره به نظر به کیوارس هیچ معلوم نمیشه. و در ECG شما میفهمید که این محور زمان است. این محور چی است؟ ولتاژ. محور X برای ما زمان نشان میده، محور Y برای ما چی نشان میده؟ ولتاژ نشان میده. نه که مثلا این یک موج است و هر خانه از چرا گراف رسم شده به خاطر به شکل چهار خانه، هر خانه از این از نظر زمانی تقسیمات شده و از نظر ولتاژ چی شده؟ تقسیمات شده. از نظر ولتاژ 1 میلی متر 0.1 میلی ولت. صحیح؟ و از نظر زمانی اندازه 40 میلی سکند یا 0.04 ثانیه تقسیم شده. یعنی به این پاسخ‌ها باید ما میگیم و خاطر خوبیش به خاطر زیست شما اندازه کردن میتونید که دیوریشن موجی تی چقدر است یا کیو تی اینتروال چرا برای ما مهم است یا 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تقریبا 15 خانه 15 برابر ضرب 40 میلی سکند میتونید میگیم که در حدود چقدر میشه 600 میلی سکند 0.6 ثانیه کیو تی اینتروال است. کیو تی اینتروال پروگرام باشه منتظر باشید چه وقتی مثلا ریتمی بده و یک دکتر پروفشنال بسیار مهم است. خب این بود اگر پاره جمع بندی بکنیم میگیم در قلب ما اول برق میره باز تخلص میکنه استرخاء میکنه، برق میره تخلص، برق میره استرخاء، برق میره تخلص، برق میره استرخاء، خون میگیره خون میده، خون میگیره خون میده، وقتی استرخاء کرد یا ریلکس شد خون میره، وقتی که کانترکت شد خون میده. این کار قلب است. خون بگیره خون بده، خون گرفت دیاستول، خون داد سیستول. قلب باید خون بگیره که خون بده، در جیبش چیزی باشه که بده. بنابراین همیشه شما در بسا دیدین که دکتر سروای ما مسلکای ما همیشه سر سیستول حساب میکنن، دیاستول چی میکنن؟ ایگنور میکنن و دستش هم نمیشه. خب حالا برای اینکه ما شما فقط یک ریویو کوتاه ما برای اینکه گراف بخونیم اینی پایتاز نشه که میره من نمیکنم براتون. فقط چطور یک گراف بخونیم؟ چرا این برای ما مهم است دکتر. اگر شما نفهمید که یک ECG چطور تفسیر میشه، شما چطور میتونید شاک اپلای کنید؟ بنابراین این اسلایدها رو باز من در گروه با دکتر جور کنم، در گروه براتون روان کردم و هر روز اسلایدها رو براتون روان میدم شما برای درس روز فردا دیگه که آماده باشید. درس پیشکی براتون بخاطر نمیتونم که باز جنبه اینتراکتیو بودنش از بین میره. درس همون روز براتون روان میکنیم که شما آماده باشید با آمادگی بین با درس دیگه تا. خوب ببینید در اینجا ما برای اینکه یک ECG را ورخطانش روز شده ما در شفاخانه درمان شفاخانه بودیم دیدیم گراف برای آدم میدن ما مثلا در 2007 ما کمیته بودیم در برنامه تخصصی بسیار اینطور متخصص میگیریم گراف برای دادیم دکتر سلمی میره بخوام یک دفعه از آسمان گاز میکنه یک دفعه مثلا دکتر استپ باید اول تو باید مناسب یک دکتر از بفهمی که آیا می گراف از این مریض است یا نه روز شده گراف از یک متر دیگه تبدیل شده و شما سر روز قصیده خواندید از بحث تکنیکی شروع شد که خب اینی گراف نام از کیست تایمش دیتش نه دیت تایم نام ولتاژ اسپید کلش رو بتون که از تکنیکی ازش خواندن و سند متعلق به این مریض است بعد شروع کنید ECG خواندن و ECG رو شروع نکنید که شروع کردی ولی کیو داره کیو تو چیکار داره چرا اول شروع نکردی که موجود پیش است اول از کجا شروع میشه بعد چرا ما میرم تکرار کردیم خب اول از ارچال اکتیویتی شروع میشه بنابراین شما اول باید بفهمید که پی وی بس نه به خاطر این برنامه دکتر برنامه‌ای که خودم جور کردیم برنامه اینتراکتیو بس در 12 سال قبل امی او دی آی که من داشتم مورد سر اسلایدام
و برنامه‌تون برنامه نیست که اینو ما جای کپی پیست کرده باشیم با شما پرزنت کنیم. کانسپت خودم از ECG، کانسپت خودم از کارتوجی، کانسپت خودم از برنامه CLS ما با اتکا بر رفرنس‌های معتبر بندیم با شما دست داده باشه. خب پی ویو اول آیا پی اس یا نیست؟ باز اگر این موجود پی اس شکلش چه قسمت پاسانتر باز بگیره. پی آر انتروال، پی ویو، پی آر انتروال، بعد از اون پی انتروال، از این پی تا پی دیگهش، از این پی تا پی قبلیش. باید بفهمید این چی برای ما میفهمه. آیا اتریوم منظم تخلص کرده؟ پی انتروال برای ما نشون میده که آیا حسینات منظم تخلص میکنه یک دفعه اینا خیلی باز وقفه باز دو تا پشت پشت. این از چی میفهمید؟ از پی انتروال میفهمید. ریت ان رگولاریتی، ریت کم چه کس آیا منظم است؟ از نظر رگولاریتی دو کس ما سه احتمال داریم. اینجا خوب گوش بگیرید که یادتون نره. از نظر ریت خب شما دو متد دارین، اگر منظم بود چه قسم میخواین، اگر غیر منظم بود نه ضربان کم میتونن از روی ECG تعیین کنین. استرزو بس نمیکنیم چون باز برنامه دستی ECG میشه. ریت تعیین میکنیم و رگولاریتی چیست؟ آیا فواصل حرکات قلبی منظم است یا اینکه سه احتمال وجود داره. اگر اینی موجی پی تا مثلا اینطوره چیز باشن درست میکنم مثلا پی کیوارس تی پی کیوارس تی پی کیوارس تی اینی فاصله اینی در نظر بگیرید. فاصله رابطه زیبایی و رابطه زیبایی فیکس بود. این دلالت به این میکنه که میگیم خب اینی بیچه انتخاب میکنه ای و ای یک برابر رگولار برای چند احتمال داره؟ سه احتمال. رگولار ریتم یا احتمال دیگه چیه؟ ببینید امروزنامه مخالف نیویورک مخابره خب ببینید فاصله رو بگیرید. این فاصله فکس، این فاصله فکس، این فاصله سوزود. این رگولار است. اما اینجا که میگیم آیا رگولار است؟ معنا اصطلاح دیگه ما چی است؟ اگر اینجا رو در نظر بگیرید او رو ایگنور کنید. این رو در نظر بگیرید میگه ما داریم یک ریتم چی؟ رگولار اول رگولار درست است؟ احتمال دوم ما چی است؟ این سه کنید. این فاصله اینقدر، این فاصله بسیار کوتاه. رگولار مثال مثلا EPC VPC و NMTC. احتمال دیگه چی است؟ مثلا که ببینید کجاست نظر؟ برای احتمال دیگه ما چی است که irregular برای الان بعد از اگر ما شما میگیم یک مریض ventricular tachycardia رگولار است. یک مریض توسط پوینت irregular یک مریض یک هایپر فیبریلیشن هیچ نوع رگولاریتی رو شما دو پیدا کردن نمی‌کنید. به خاطر این بسیار بدن ما می‌کنه در درس‌های بعدی ما بسیار آسان بشه. برای ما شما با این خاطر ما می‌تونیم از جای شروع کنیم که پارتی رو شاپ بدیم. اما شاید هم زیاد بدن نمی‌کنه. خب کیوارس هم می‌بینیم QT اینتروال از اینجا تا اینجا نشان میده که یک ونتریکل در چقدر فاصله زمانی فعال شده و غیر فعال شده. دیپولریشن با تعینات. به این ترتیب آر انتروال فاصله بین دو بیت بوتایی نشان میده. تخلص میکنه بوتاینا استرخاء میکنه. باز تخلص میکنه استرخاء. این فاصله چقدر؟ آر انتروال یعنی دو ونتریکل دو تخلص با هم در چقدر فاصله زمانی واقع شده. و بالاخره تی ویو ریپولریزیشن و یو ویو با این ترتیب ریپولریزیشن یک قسمت مشخصی است چه نشان میده. تی سگمنت مهم است. این بس برای موضوعات مهم است. به خاطر اینکه شما میشه مریضتان در بیز یک امای ارز داده باشه. به خاطر تی سگمنت نورمالی باید دیگه به شکل اموال باشه. اما مثلا اسکیل بهشم میگیم. و دیگه مفاهیم ابتدایی ECG رو یقین دارم شما میفهمید. در ECG جایی که فعالیت برقی است سوزن ماشین بالا رفته. ماشین ECG کوم چیز دیگه نیست. یک ولتمتر است که نوکش پنسل است. اینطور در قلب وصل شده هر جایی که سر برق آمد سوزنک یا بالا پایین میره با کاغذ است زیرش تیپ میشه. موج رسل میشه. و یه به این معنی جایی که ما اینجا ویوز میبینیم بالا و پایین است، اینجا دینامیک است، اینجا حرکت است، اینجا زندگی است، اینجا برق است. و جایی که خط میبینیم دیگه به این معنی که فعال بوده. اگه مستقیم خط مستقیم بود یعنی که قلب جا کرد. منطقش نیست. خب برای اینکه ما شما باز هم ECG رو بخوانیم یک موج مثلا پی آیا است یا نه؟ از پی شروع میکنیم. خب گراف میگیریم باشه چی است؟
پی از پی شروع باید میکردیم. از پی شروع میکردیم از یو مبرمانیم. من همیشه میگم شما قلب در نظر بگیرید دکتر صاحب. از اس انود داخل شوین در قلب، از پرکنج پس برای این تو ای سی جی یاد میشه یا فالتر برقی قلب یاد میشه. حال ببینید زمانی که یک موجه رو میبینید آیا این موجه هست یا نه؟ بله مثال موجه پی، مثال موجه پی وجود داره یس. اگر بود بله هست. چی رو نشان میده؟ ارچیال اکتیویتی رو نشان میده. گزینات فعال شده بله. چطور فهمیدید؟ موجه پی است. اگر نبود موجه پی است نه. که نبود این کل پتوی دیگه تون بلاک میشه. اگر موجه پی بود باز میبینیم شکلش چه قسم است، ولتاژش چه قسم است، دیوریشنش چه قسم است، اکسسش چه قسم است و دیپندنسیش یا رابطه‌اش چه قسم است. اما شما فکر کنید اگر یک موجه نباشه بحث‌های بعدیش میمونه. بحث‌های بعدی دیگه وجود نداره اصلا. به این خاطر است که میگم خب اول موجه پی وجود داره بله. از چی رو نشان میده؟ ارچل اکتیویشن. خب شیپش چه قسم است؟ ما توقع میکنیم در اکثر لیدها مثبت باشه. کامپوننت اولش رایت اتریم، کامپوننت دومش لفت اتریم. چرا؟ اس اینو در رایت اتریم قرار داره. با اون خاطر جزء اولش هست فعالیت برقی رایت اتریم نشون. جزء دومش فعالیت برقی لفت اتریم نشون. به این ترتیب شکلش چه قسمت گفتیم. ولتاژش بلندیش چقدر است؟ دقیقاً موضوع مهم است، دقیقاً موضوع مهم نیست. مثلا کیورد زیاد مهم است. اگر زیاد بلند بود دولت با هایپرتروفی میگه. اگر زیاد لو ولتاژ بود امکان داره مریضی که هرس پیش آمده پریکاردیال افیوژن باشه. کارت کامپوننت است. کیورد بسیار لو ولتاژ باشه. در صورتی که دلیل پریکاردیال از 1 میلیمتر کم شد در چی دلیل باشه استاندارد از 1 میلیمتر کم شد دولت به این میتونه که لو ولتاژ کیورد است. امکان داره مریض در بیز کاردیاک کامپوننت ارست داده باشه. خب دیوریشنش چقدر است؟ اکسس چه قسمت است؟ دیپندنسی چه معنی میده؟ یعنی پی با کیورد خود چه رابطه داره؟ پی اور اینترول فیکس است یا نیست؟ خوب مهم است. این تا فردا وقت تکرار کنید. خب یعنی ما توقع داریم که زمانی که اتریوم اکتیویت میشه برق میاد در ایوی نود و بدل هیز با بوتاینات میرسه، بوتاینات بروز میشه. یعنی فاصله باید نورمالی فیکس باشه. با اینسپایرشن اکسپایرشن کم تغییر میکنه و باید فیکس باشه. اگر این فیکس بود میگیم رابطه وزینی بوتینی با هم چی است؟ فیکس است. خب در این زمان پی با کیوارس خود سعی کنید شما میفهمید دوستان که وزینات فعالیت بوتینی زاده فعالیت وزینی است. برق از جمعه این تخلص میکنه برق میتر بوتینات فعال میسازه. بوتین با می کتگیش با می مهم بودنش با می ساختمان ازلی برجستش توسط وزینات فعال میشه. بنان در حقیقت وزین کاماندر است، قماندان است، پیسمیکر است، رهبر است. متوجه شدید کسی؟ اینی فاصله پی آر اور پی کیو اینترول براتون نشان میده که رابطه وزین و بوتین یک رابطه بسیار خوب و فیکس است. اگه بینظم بود میگه نه فعالیت بوتینی زاده فعالیت وزینی نیست. فعالیت دیگه نورمالی امی که اینا فیکس باشن بوتینات توسط وزینات فعال شده باشه ما میگیم اتریو ventricular association. در قلب باید یک دستی باشه، یگانگی باشه. کورا میگیم association و برد قلب نیست. و در غیر دوگانگی اگر شد باز اون جبهه مقاومت است. این در مقابل دیگه اون مقاومت کرده میره. باز نورمالی اتریوم باید ventricular فعال کنه. اتریوم ventricular فعال. به این ترتیب نه. اینا اگر نبود در غیر از اون باز درست نیست. اینا از روی چی میفهمن؟ از روی پیور اینتروال یا پی کیو اینتروال میفهمن. با اون ترتیب میبینیم که رابطه پی با پی بعدی و قبلیش چه قسم است. هیچ نشون میده. خود وزین چه قسم است؟ آیا 80 میلی سکند بعد تخلص میکنه یا یک دفعه 40 یک دفعه 80 یک دفعه 60 مشکل در خود وزین است. و از چی میفهمیم؟ پی اینتروال که در سلاید بعدی باز میره براتون زیادتر توضیح خواهم کردم. خب یک ایسی را متو تفسیر میکنیم. میایم درس پیش میریم. حالا ما شما ریتم فهمیدیم. سعی کنید یک ریتم با مفهوم آنفهمش فهمیدیم که ریتم چیست؟ همین که سیاله از جای مشخص که سینود است، از راه مشخص که سیستم انتقالی است و با رنج مشخص که در حدود 60 تا 100 است. اگر 60 کم شد برادیکاردی میگیم، اگر 100 زیاد شد تاکیکاردی میگیم که منظم نظم نیست. شبه این تعریف آنفهم بود. اما من یک دکتر پرسنل مسلکی ما این برنامه را که شما آماده تشریف دارین حتی برای کسی که برنامه را کاندکت کردن از حیدرآبادی شما خانم واسه که زیاد استاف ما یا دوستان دیگه هم زیاد علاقه داشتن که دیگه و ما فکر کسایی بودیم که واقعا یک برنامه بیسی که ای سی جی اینا رو خوب یاد داشته باشن و یا بخونن. حداقل ما براتون موقع میدیم یک روز دروس شما رفتین
بهترین روش درس خواندن اکتیو لرنینگ است. اکتیو لرنینگ است که ما بر شما یک هایلایت کردیم شما برید داخل بخونید. یعنی سوال یا سوال دیگه که مثلا خب ECG نورمال چه قسم اینترپریتیشن بشه؟ برای اینکه برای ادوانس آماده باشین شما. یعنی برنامه ادوانس است، سیلیس برنامه بیسیک نیست. برنامه پیشرفته است. خب حالا میگیم که برای از اینکه برای برنامه ما یاد بگیریم مکانیزم اریتمیا یا دیسیپلیا چیست؟ سه مکانیزم است که توضیح میشه. مکانیزم رو با توضیح نمیکنیم. من پلانای دیگه میگه خدا خواسته باشه که بخیر وعده کردیم زیاد بشه، اما من راستی برام میگم ایشون مصمم هستم که بخیر یک برنامه ادوانس اریتمی رو اینترپریتیشن اریتمی رو بخیر شروع کنیم. شاید در ختم برنامه یا شاید اکتفا باشه باز یک برنامه رو شروع کنیم. برنامه اریتمی رو در ساعتش میکنه به میشه روزا کسایی کاردیولوژیست هستن یا میخوان یاد بگیرن و جای تاسف از کسر ببینید ما شما سیدی وطن چه می‌داریم تغییر می‌دیم. ما تا حال در اطفال تا کسبات داریم چیزا که تا کسبات اطفال شده میشه باشه. مثلا روز گرفته بود شفت اطفال مدرسه بشیر منصور همیشه از جنجال ما برای پانتون و برای نهادهای اکادمیک میگه که چرا گراف اطفال نمیگیره. ما کسایی داشتیم تا کسبات کارای ما هستن با تصویرش هم که میگم براتون یاد میکنین براتون نشان بدم. طفل 4 ماه رو برای ما آوردن از یک شفاخانه‌ای فوق تخصصی افغانستان که اول اطفال میزنه. طفل با ما روان کردن. طفل دولت گراسپینگ چشماش رفته سنکن هایست و گراسپینگ یعنی جان میکنه برای کاردیوگرافی. وقتی سر میز انداختیم طفل خراب است اکسیژن دادنش سر میز که میانداختیمش سر میکنه که طفلک ام پرو میمونه که دویتک است. اینم تو خلق اینطور میز. خب چون دوجا همین فرهنگ گرفتن ECG وجود نداره. در حالی که طفل یک سال شوای به کلمه میاد دویتک میره دویف میره. خب این طفل وقتی که ما پرو پاندیم که دویتک است جالب است که بردیم عاجل طفل آماده کردیم و ماشین دیس شاک خواستم. میفهمید دکتر ما 15 جول با فیزیک شاک دادیم جا به جوش. پدر و مادرش مردمای بی‌بساط به بزاعت نه هیچ باور نمیکردن. یک توشه بود طفلک که پدالای اطفال برش کلونی میکرد. 15 جول شاک دادم کانورت شد. یک چیز داد کانورت شد. کل چیز نورمال آورد پس زیر ماشین انداختیمش. سعی میکنیم که قلب صحیح نورمال حرکت میکنه. خوش متصور بکنید دکتر. اگه گراف قلب نمیگرفتن و ما گراف گرفتیم دیدیم که میتکه ویتیکول تاکیکاردی در اطفال چقدر شاک میتن در شفاخ نیست طفل و در مایوان چقدر شاک میتن چرا نمیتن؟ آیا خیانت نیست؟ آیا طفل برق نداره؟ سیستم برقی قلب نداره؟ الان شما تصور بکنید 5 اونو راه حل چی است؟ شما ECG بخونید. مثلا مکانیزم میاد در مجموع 3 مکانیزم است. مکانیزم رینکریز انهانس اتوماتیک و تریگر اکتیویتی فقط برای مثال براتون آوردیم. سر از بحث نمیکنیم. مثلا بعضی کلمات از اما ما قدر شما فعلا باید داشته باشید که بی‌نظمی زبان پیدا میشه که سیالت یا از جای نامشخص بی‌دوتاست یا از راه نامشخص یا نادرست انتقال کنه. اینو باید میگیم که رینکی یا تریگر اکتیویتی. این اسلاید میمونیم برای روز 3 شنبه بخیر.